هیچ میدونستید که 1/3 کشور آلمان رو جنگل فرا گرفته که این 1/3 برابر با 11 میلیون هکتار که این 11 میلیون هکتار اکثرا جنگل‌های بکر و جنگل‌های وحشی هستن و حیواناتی مثل گراز، گرگ، روباه و شغال تو این جنگل‌ها پیدا میشه و امروز قراره که ما یه شبانه روز تو این جنگل‌ها کمپ کنیم و ببینیم که خوابیدن توی جنگل‌های آلمان چجوریه و این حرکت هم از استادم لین توی معبدهای شاولین یاد گرفتم. و ما الان وسط جنگلیم و داریم با تجهیزاتمون دنبال یه جای مناسب برای کمپ می‌گردیم. یه دونه از این خونه‌های کوچیک جنگلی هست. فکر کنم بچه‌ها از طرف مهد کودک مثلا اومدن اینجا تمرین کنن. دیدیم خونه می‌سازن. بچه‌ها گراز، یه دونه گراز این جلوه. داره میره. چرا نیومد سمتمون؟ گراز داره اینجا. آره معلومه که گراز داره. اینجا چادر کنیم گراز حمله میکنه. اگه نر باشه و بچه داشته باشه که الان فصل بچه‌شون هست حمله میکنه. ولی ما هم چاقو داریم. نمیخوام بجنگیم با گراز. آره دیگه. اگه حمله کنه چاقو معمولی می‌بینیم وسط جنگل نگفت. اگه گراز حمله کرد از دفاع از خود دیگه چاقو کنه. یعنی من دیگه نیام دخالت نکنم. آره دیگه خودم ردیفش میکنم مشکل نداره. بابا کاری نداره دو تا شاخو هم رو دو تا مرد گندم هست. ولی گراز اگه نر باشه خطرناکه اونم دفاعش اینه که بعد بره پشت درخت بیاد سمتت از بغل با چاقو میزنی تموم شد. او ما جایی رفتیم کم کردیم که پر از خرس بوده ما رو از گراز می‌خوایم بترسیم. میپخ میزنیم. آره گراز گاز میگیره با گراز خنگه. قشنگ نمیتونه بیاد دنباله. اکثرا میاد چاقو هم اینایی که با گراز مردن اینا رو چی میگی؟ گراز مردن خب بلد نبودن. خب آقا ما بالاخره یه جای مناسب برای کمپم پیدا کردیم. از اونجایی که همین بغل گراز دیدیم بیا همینجا هم کمپ کنیم. حالا یه نکته پایین قراره که پناهگاه ما باشه و ما یه دونه گراز هم جلوی چشم خودمون دیدیم. ولی اینجا رو ببینید. بچه‌ها زمینو که می‌بینید اینجوریه. می‌بینید رد پای چیه؟ رد پای گرازه. میان اینجوری زمینو میکنن قشنگ معلومه. نگاه کنید این قسمت مثلا خاکاش اینجوری احساس میکنید که زمینو قشنگ شخم زدن. اینا همش کار گرازه. میگردن چه بدونم تو زمین دنبال خوراکی و هر چیز دیگه ای. این خاک هم معلومه که تازه است. یعنی تازه ریختنش بیرون. بهتر اینجا برای کمپو پیدا کردم. فقط یه دونه خرس کم داریم. با یه دونه گربه وحشی. راز بقاس مگه؟ خب حالا امیر من اثرات گراز وحشی رو بهتون نشون دادم. خودت هم داری میبینی. گراز وحشی زمینو اینجوری میکنه. حالا حدس بزن اثرات انسان چیه تو این جنگل. اینم از اثرات انسان توی جنگل. نکنید خدا آشغال اونم شیشه. همین اگه بره تو پای اون گرازه بعد اون گراز دوست داشتن اگه دردش بگیره کی پاسخگوه؟ من عاشق اون گرازم. بیاد سمتت از بغل با چاقو میزنی تموم شد. آخه من نمیدونم کدوم گوسفندی اومده اینجا آبجوشو خورده بعد اینو اینجوری فرو کرده تو این درخت. ما این آشغالا رو قراره که جمع کنیم. البته با این شیشه امیر میخواد یه کارای دیگه انجام بده. 500 تومن بده همینو ندارم خدا کارتو من بده اینو قیمت. بچه‌ها بریم برای دفاع کردن کمپ امشبمون تا هوا تاریک شده. 250 تخفیف نمیشه بدید. پناهگاه ما یه تیکه روکشه که باعث میشه که آب به ما نخوره و قراره که این همینو خیلی راحت پهن کنیم بین دو تا درخت که اگه بارون اومد از بارون در امان باشیم و همین میشه پناهگاه به همین آسونی. مثلا اولا ما باید این پناهگاه رو بازش کنیم که منم بار اول دارم بازش میکنم. اوه خیلی خفنه نه؟ قشنگ استثار میکنه آدم با این قسمتشو اون قسمتش وصل میشه به این درخت و ما خیلی راحت زیرش میخوابیم. پس الان به چی نیاز داریم؟ تناب نیاز داریم. البته بچه‌ها این تنابی که ما داریم زیاد مناسب این کار نیستش. واقعا به تناب خیلی کلوفتر نیاز داره که به هم آسونی خراب نشه. ولی اینم یه تنابیه که کار راه اندازه. میخوای بدون تناب برای درست کنم؟ از چی استفاده می‌کنی؟ یه چی دیگه. اگه حد زدی همین درختو تیشرت از تیشرت دارم استفاده می‌کنم. ریشه درخت. الان دیدی اینجا یه سری درخت‌ها هست که از زمین اومده بیرون. امیر تو برو. نه واقعا خدایی من درست کردم. بیا می‌خوای درست کنم. درست کن. آقا الان میرم یه ریشه درخت میارم پشپاش بریم. منم تو اون تای پناهگاه رو می‌ذارم. Take a stand, move your hand someday. In your eyes, no disguise. One day, I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your eyes. کنید بچه‌ها ریشه رو ببینید اینجوری میزنید ای نرم‌ترش می‌کنید که کنده نشه. نگاه کنید انقدر جمع کردم. با همینایی که جمع می‌کنین میتونید به هم گرهشون بزنید. اینا انقدر سفته پاره نمیشه به همین راحتی. یعنی مهران بیا نگاه اینا خوبن ولی بعضی وقتا خیلی زود پاره میشن. پارهش کن خشکه بکشش از اینجوری پاره نمیشه. نه این درست
می‌بینی نمیشه. آره. جنگل نورد باشد. خب آقا ما این چادری که همراه خودمون آوردیم متاسفانه از این آهنا نداره که بتونیم از بغل سفتش کنیم. منم این چادر رو تازه خریدم، جنسش خیلی خوبه، قیمتش هم خیلی گرون بود و نمیدونستم که توش تناب و از این آهنا نیست. امیر داره الان با یه تنه درخت کر که تازه افتاده روی زمین سفتش میکنه. چوبای اینجوری پیدا کردم، اینو که میدیم این تو عالیه. بعد مهم اینه که تر باشه دیگه. و امشب قراره که فقط بارون بیاد، قرار نیست که طوفان بیاد. واسه یک شب به نظر من اوکیه، آدم میتونه استفاده کنه. ولی اگه قرار بود که طوفان بیاد 100% من این چادر رو میوردم خیلی پایین‌تر که باد اگه بزنه اذیت نشه و سعی میکردم که یه ذره سفت‌تر بشه. Laid under the willow tree, the last weekend of summer. پناهگاه تمام شد ولی مرحله بعدی چیه؟ تشک. تازه بهار شده و امروز فکر کنم اولین روزیه که ما تونستیم با تیشرت بیایم بیرون و زمینش پر از حشره مشره. آقا بیا از داخل ببینید. برای 2 نفر برای یک شب به نظرم اوکیه. پناهگاهی که ما آوردیم این پناهگاه بچا سایزش خیلی کمه. دلیلش هم اینه که نمی‌خواستیم حالا خیلی خوش بهش میگن چادر اضطراری، یعنی آفرین چادر اضطراریه. گیر کردین دیگه باید اینو استفاده کنین. این هم آره. سبک هم کوچیکه، میتونه قابل هم باشه. وگرنه من چادر مسافرتی هم دارم ولی اون دیگه بیشتر میشد تفریح و اشغال، ولی این نه، این یه ذره آدم سختی میکشه، حال میکنه با طبیعت. اینجا رو ببین، اینجا میخوام تو اون ور. تمام شد رفتی. چی میخوای؟ جلو و عقب هم دید داریم و از اینجایی که اینجا حیوان وحشی زیاد نداره، فقط گراز داره، نیاز نیست که جلو و عقب چادر رو ببندیم. وگرنه اگه خرس و اینا داشت که اینجا بعد چوب میکاشیم که چادر بسته بشه. خدا رو شکر سیستم تهویه هم داریم، یه دونه بله. پشت سر شب دیگه راحتیم. هر کاری کنی باد میاد میزنه همه رو میاره بیرون. از اون ور میزنه. یه توضیح بچه‌ها من راجع به فونداسیون این کار بدم. کف عایق بندی شده، بتون ریزی شده، سیستم گرمایشی داره، کولر، پنکه، همه چی هم داره. همه چی داره. حالا بذار یه چیز بهت نشون بدم حال کنی. از اونجایی که ما الان اومدیم توی جنگل و توی جنگل به همین آسونی نباید آتیش روشن کنیم. ببین چی گرفتم. دوباره من پولام اضافه اومده، رفتم خرج کردم. قیمتش ولی بهت نمیگم، بهت بگم اصلا خورد میشه. چند تا تیکه آهن از جنس تیتان. چند گرفتی حالا؟ احساس میکنم آیفون 15 است. این الان بخاریه، این چیه؟ اینا خیلی قشنگ توی هم قفل میشن به این صورت. بعدش یه منقل خیلی مناسب داری، مخصوص همه کارا. ببین این الان منقله، بعد این میاد زیرش. دلیل اینکه این میاد زیرش اینه که چوب و اینا به زمین نخوره و جنگل رو آتیش نزنه. گازهای اصغر آتیش. خداییش خفن نیست، خیلی خوشگله. قبول داری؟ آره بذار اینجاشو درست خریدی کنم. این چیز خوشی. حدس بزن. 2 یورو. خب اون 2 یورو ضرب در 15 کن. نه بابا 30 یورو خریدم اینو. پشمام. آره بچه از آمازون گرفتم. بریم الان آتیش رو روشن کنیم. البته قبل از آتیش امیر ببین چی آوردم. رفته بودم خرید. قرار نیست با هم بخا کنیم که غذا نداشته باشیم. قشنگ‌ترین قسمت آفرین. این امروز غذا داریم، بیسکویت، نون، یه دونه پنیر که اگه حالمون مثلا بد بود غمگین بودیم بتونیم بخوریم دیگه. این چیه؟ بهت نشون میدم. آناناسه؟ سورپرایز. آناناسه؟ کالباس و دیگه چی داریم؟ فوف. بچه‌ها فوف هم الانمون آوردیم. این دیگه نوشابه است. بعدش هم بچه‌ها این واقعا حکم نوشابه رو داره. الان اینا رو میزنیم و میریم تو چادر و وسط جنگل هم که صدا نمیاد و یا اول برو ول کن. بیا اول از همه چای احمد با طعم زنجبیل چیه؟ چه میدونم دارچین. از هر جایی یه چیزی در آوردی. دقت کردی؟ تجهیزات دیگه. چای رو بزنیم اول از همه. یه چایی بزنیم. خب آقا ما این چوبا رو تا جایی که تونستیم خوردشون هم کردیم. همه رو گذاشتم این گوشه. بندازیمش توی این منقلمون و بریم برای یه آتیش خیلی خفن. Let's go. بچه‌ها از اونجایی که با تجهیزات کامل اومدیم توی جنگل، عادی آتیش‌نام آوردیم. برگ یکم برگو بگیر. گرفت. اوکی. حالا میندازیمش این وسط. تا این بخواد بسوزه این آتیش رو ما میگیره و به همین آسونی یه آتیش داریم. واقعا چقدر علم پیشرفت کرده نه؟ کاش توی چالش انسان حال طبیعت میدونه از این ماده داشتیم. اینقدر راحت میشدیم. 9 to 5 was my dad's advice. Don't think twice, I want the luxury life. My beauty can lose it, I'll use it. I'll take what I want. Oh yeah. A whole lot of tickets. آبا همین الان ریفیه این و چون آب این گاز گازشه. داره نمیدونم چرا داره قول میزنه. گازشه دیگه. ولی یکی از خوبیای این کابل‌ها اینه که جنسشون تیتانه مثل آیفون 15 و دقیقاً مثل آیفون 15 هم گرم میشن. یعنی چی؟ یعنی گرما رو خیلی سریع انتقال میدن و سه سوتا اون جوش میاد. گازش هم میپره تو اون موقع. گازش که جدی میفرمایید من نمیدونم. خب نهایتش چای گازدار میخوریم. بهتر از مثل این دوغ. تمام شد رفت. بچه‌ها تو این تایم امیر از این گرازه میترسه. چی درست کردی؟ یه نیزه خیلی نمیدونم چرا هر کس میره تو جنگل نیزه درست میکنه. خوب سوئد نیومده یا 2
تا میزنم بهش بره واسه خودش بچه. گراز بیاد مطمئنم گرازه مثلا اینجا سمت راست میبینم سمت چپ یکی با سرعت 200 کیلومتر داره میدوه میره. دارم فکر می‌کنم توی جزیره باشیم. این همه این وسیله‌ای که الان داریم هیچ کدوم رو نداشته باشیم. تنها چیزی که من نیاز دارم این چیه؟ یه چاقو و چخماق. بدون اون خیلی سخته چون که هم شکار نمیتونی بکنی همین که آتیش نمیتونی بکنی. چاقو مثلا چیزی برای خود درست می‌کنی؟ اگه گفتی چاقو رو خب یه جوری با سنگو با هم می‌بالونم تون میشه. سنگایی که معمولا کف دریان چون آب می‌خوره بهشون صاف میشه. چاقو رو میتونی ولی آتیشو چی؟ آتیش واقعا بدون تجهیزات خیلی سخته. خیلی سخته. گفتنش آسونه ولی خداییش انجام دادنش خیلی سخته. ولی اگه بخواد یه روز یکی از ویدیو براتون تست می‌کنه. و اگه تو الان این ویدیو رو دوست دارید حتما این ویدیو رو لایک کنید. یعنی که واقعا من به لایک‌های شما خیلی احتیاج دارم و لایک‌های شما باعث میشه که از من حمایت بشه و این ویدیو هم وایرال بشه توی یوتیوب. آب ما جوش اومده یا نه؟ بچه‌ها در حال جوش اومدنه ولی هنوز کامل جوش نیومده. ولی یه ایده زد بزنم. من میگم همین الان چای رو بنازم داخلش. همین در حال جوش اومدن میخواد چای رو بنازم؟ آره سورپرایز میشه آب جوش. راست میگه. زودتر میندازین تو. اوکی بچه آبش هنوز گرمه ولی کامل جوش نیومده. اصلا بچه‌ها نمیدونم که این ایده خوبی هست یا نه ولی احساس میکنم ایده خیلی احمقانه ایه. بذارید درش هم ببندم ببینم که چی میشه. آقا عجب آتیشی، عجب هوایی و بریم برای تست چایمون. همین اومدی آتیشو برپا کنی کلی شاخه برگ خیزش ولی یه ذره بود. من متاسفم. اون دو تا پشه مهم نیست. خورده. خوبه؟ طعمش بد نیست ولی اصلا همه درخت نمیده. یک کوچولو آره. همین چای رو من تو خونم درست میکنم. اگه بخوام مقایسه کنم خونه مثلا من به طعمش 1 تا 10 میدم اینجا مثلا بهش 9 میدم. واقعا تفاوتشون قد نیست. میخوای تست کنی؟ چطوره؟ حاجی خدایی من پشهرم من خوردم. یه چی بگم خدا وکیلی واقعا یه وقتای آدم لازمه بیاد جنگل 1 ساعت حتی شده واسه چه به این طبیعت آدم اصلا انرژی میگیره. حالا یه داستانی خیلی انرژی گرفت. یه نکته بهت بگم رضا پیشرو خودش میگفت وقتی که تکستاشو میخواد بنویسه میره تو طبیعت. آره رضا شاه هستن. حالا یه نکته دیگه هم بهت بگم اینجا تو پشه زده بچه‌ها قرمز شده نمیدونم معلومه یا نه. ولی من اصلا با تیشرتم اوکی ام. به نظرم چند بار من رو نیش زدن. دلیل دیگه داره حالا من روم نمیشه بگم. دلیلش چیه؟ پشه عاشق شیرینیه. I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze. But in my heart I hear the call. من الان دارم به یه نکته میخندم. بعضی وقتا ادعا میشه من خیلی باهوشم من خیلی زرنگم. من نمیدونستم این دستگیره داره. 3 بار من دستامو سوزوندم چون که از اینجا میگرفتم. اولش اینجا بود خب بعد یه ذره که باش بازی کردم دیدم این دستگیرشه. باش چیکار کردی؟ بازی کردم. پس نکته این سکانس میدونی چیه؟ باش بازی کنید. آفرین. بعضی وقتا بعد با بعضی از چیزا بازی کنید تا قابلیت اصلیشو بفهمید. بچه‌ها همین الان یه نفر اومد اینجا. دودا رو داریم می‌بینید چقدر دود کرده. بعد گفتن که کل جنگل رو دود برداشته. می‌دید چیکار می‌کنید؟ گفتم آره دیگه. ببینید آتیشه واقعا خیلی زایه است. مثلا شما این رو به رو ببینید یعنی همه جا رو دود برداشته. هر کس که داره از اینجا رد میشه میفهمه که ما اینجا آتیش روشن کردیم. آتیشی که خاموش بشه دیگه روشنش نمی‌کنم و دیگه به نظرم کافیه. بچه‌ها من همین الان دقیقاً این گوشه وایساده بودم. ببینید که چی دیدم. این نقطه‌ای که شما رو تنه درخت‌ها می‌بینید میدونید چیه؟ من نمی‌دونم. خیلی عجیبه. خیلی برام جالب بود که این نقطه‌ها چی می‌تونن باشن. کدوم حیوانی بوده؟ چی بوده که مثلا چه می‌دونم اینجا رو زده سوراخ کرده. بچه‌ها جوری سوراخ کرده که این پوست که سوراخ شده هیچ حتی به داخل درخت هم رفته. اینجام همشون همین جوری که بهتون گفتم. هوام داره کم کم تاریک میشه. البته همین الان هم هوا تاریک هست. ولی این دوربین رو من از بس لنزش افش بالاست که شما تصویر ما رو خیلی روشن دارید می‌بینید. من خوابم میخوام بخوابم. ساعت 8 شب تقریبا 4-5 ساعته که ما اینجاییم. و یه نکته من یادم رفت که دور همراه بیارم. یعنی هیچ چراغ قوه‌ای نداریم. تنها چراغی که ما داریم چراغ گوشیمونه. چراغ دلت روشن باشه جواب. آفرین. آتیشم که الان خاموش میشه. بعدش یه آهنگ غمگین بزن. دوست دارم ببینم وقتی که گراز اومد چراغ دلت روشن میشه یا نه. چراغ یه جای دیگه روشن. همین الان با امیر داشتیم به این فکر می‌کردیم که واقعا اینجا چه سکوتی داره. خیلی خفنه. راه میری این خشخشای برگا دیوونه میکنه. اصلا آدم حال میکنه. پاش اینجا رو زمین میذاره خیلی حال میکنه. صدا خورخور شنیدی؟ نزدیکمون باید باشه. بابا چیزی نیست امیر خان نترس. بچا امیر رو نیزش هم امراش برده در زمین. توی جنگل کاملا طبیعیه که حیوان هم باشه. حیوان وحشی یا هر حیوان دیگه. واسه همین من با این شرایط کاملا خودم رو وفق دادم و همین الان حتی اگه یه گراز جلو من ظاهر بشه اصلا برام مهم نیست چون که اصلا نمیترسم برام اوکیه. یا مثلا فکر کن روبرون داره. آره اسپارتاکوس زیاد دیدی نه؟ حاجی بعد بیاد چاقو رو در میارم
میگم بیا اینجا نفس کش. اینجوری میشینم. چرا اینجوری میشینم؟ چون ریدم. آفرین. آقا آتیشمون هم تمام شد و فقط زغالش موند و واسه همین الان امیر داره گودال میکنه که ما اینا رو بنازیم این پایین که خیلی راحت خاموش بشن و دیگه دود اذیت اول نکنه. دست میزنی چقدر این خاک سرده. میگه هر که باشی و به هر جا برسی آخرین منزل هستی این است. قدرمو بدون. وقتی که آدم میمیره و اون پایینه اصلا دیگه مهم نیست که چقدر پول داشتی کی بودی. اون پایین بچه‌ها همه آدما یکسانن، همه آدما برابرن. 30 یورو پول اینو داده بودم الان ببینیدش ظاهرشو، ولی خیلی خوشگله. زنش خیلی خفنه حال کرد. دیدی جوریه یه ذره زمینو میکنن بعد زغالا رو میریزن خاک میریزن روش یه دونه اتم میندازن میخوابن روش. خب آقا الان اگه نوبتی هم باشه نوبت شامونه بریم و شامونو آماده کنیم. آتیشو خاموش کردیم. سردت نشد تو؟ سردم. من الان کاپشنم بعد درم توی کیفم. اول اصلا بریم شام بزنیم. ببین برای شام ببین چی گرفتم برات. جون توست با کالباس به علاوه یه سس خوشگل و خوشمزه. اینم از شام امشب. بزن ببرم این چطوریه؟ راستی دستشویی قبلش. آره ولی خب تمیز دیگه تو جنگل دیگه چه توقعی داری؟ دوست داری؟ ببین ولی همین خوراک هم خداییش توی جنگل غنیمته. قبول داری؟ بچه‌ها بریم شامونو بخوریم. بعدش بگیریم بخوابیم دیگه. هیچ کاری نمیشه کرد. الان تقریبا ساعت 9:30 شبه و واقعا شب آدم میاد تو جنگل هیچ کاری نمیتونه بکنه بجز اینکه آتیش روشن کنه و بشینه پای آتیش. میتونیم یه حرکتی بزنیم. جونم 50 تومن بهم بده 1000 قدم از اینجا فاصله میگیرم یه جا. فقط گوشی همراهت میبری با دوربین. اوکی یعنی نورم نداری فقط نور گوشیته. ببین تو برو من اینجا میمونم. من تنهام دیگه. یا گوشیت هم ببر، چاقو همراهت ببر، دیگه دوربینم ببر. یه لقمه دیگه بخورم بعد برم. بخور بعد برو. میترسی خدایی؟ شب تو جنگلیم وسط جنگل. من اصلا نمیترسم. اگه میترسی من میتونم چالشو برم. تو اینجا اون من میرم. واقعا نمیترسی؟ باشه 1000 قدم ها. برو نه چیکار میکنه. نزن همین الان دیان زد. سر من عقب زنگ بزن بگو. اوکی امیر برو ببینم چیکار میکنی. خداییش هم دل میخواد شب توی جنگل من بخواد تنهایی با نور گوشیش 1000 قدم پیاده روی کنه. 1000 قدم تقریبا یه 700 متر بشه. هوا یه ذره سرد شد. منم کاپشنمو تنم کردم. الان من اینجا تنهام. نور داره میخوره تو چشمم. جلوم اصلا نمیتونم ببینم. ولی از 1 تا 10 من چقدر ترسیدم شاید باورتون نشه ولی 0. ولی قبلا خیلی میترسیدم مخصوصا شب توی جنگل. اوه صدای شکستن چی بود؟ همین پاش خورده رو چوب. اگه رفتم مردم حق بر از این ظالم بگیرید یا خدا. بچه امیر دقیقا از این مسیر رفت و معلوم نیست که الان شاید دوره. امیر نمیدونم چقدر فاصله گرفتم. تقریبا بعد یه 600 700 قدم دیگه بردارم ولی تا الان ریدم به خودم. خدای الان پشتمو نگاه کن. دیگه هیچ جا رو نمیبینی. شال مال نیفتم چخت برم. واقعا راه برگشت رو فکر می‌کنم گم بکنم. عجب اشتباهی کردم. الان این چوب موام جلومه نمیتونم اصلا جایی رو ببینم. داشتم به این فکر میکردم که گراز قیافش چجوریه چون دماغش خیلی بزرگه و میاد سمت جلوه. فکر کنم گراز اینجوریه. آره بچه‌ها دقیقاً همین جوریه. گرازی هم که ما امروز دیدیم دقیقاً همین جوری بود و ما خیلی دیر تازه فیلم گرفتیم. از جلومون قشنگ دوید رفت. فقط دوست داشتی بره این گراز. چرا حیونا به من نزدیک نمیشه؟ من عاشق اینم یه حیوان وحشی بیاد کنارم. شب تنها توی جنگلم واقعاً چه حال و هوایی داره بچه‌ها. اصلا این سکوتی که اینجا هست توصیف نشدنیه. بیا یه پشه پیدا کردم. چون پشه ای جارم خوشگله بر نیشم نزن دیگه. برو پرو نشو دیگه. برو پرو نشو. الان این درخت رو میبینید بالا سر من؟ تو فکر کنم نبینینش ولی الان فکر کنم میبینیدش. الان من احساس میکنم این درخت داداشمه. یعنی در این حد من با طبیعت یکی شدم. 1000 قدم اومدم. بعدیش اینه که 1000 قدم مستقیم نیومدم چون جلوم درخت و اینا چرت پرت زیاد بود. از این ور اون ور رفتم. حس میکنم گم شدم. یعنی باید یک جایی علامت گذاری میکردم برای خودم. اگه حالا نتونستم پیدا کنم تهش اینه که 4 تا داد بیداد میکنم ببینم مهران صدامو میشنوه. 1000 قدم زیاد نیست ازش دور شده باشم ولی تاریکه مثل سگ دارم میترسم. هیچ وقت از این شرطای چرت و پرت نباید. واقعا تنها که مخصوصا توی جنگلی که اصلا نمیشناسمش. گوشیم هم شارژش داره تموم میشه. گوشیم هم تقریبا 20-25% شارژ داره. عجب اشتباهی کردم. وایسا به مهران زنگ بزنم. مهران حاجی نگران من نشدی 40 دقیقه است نیستم. 1000 قدم چیه حاجی؟ من فکر کنم گم شدم چون من الان اون مسیری که اومدم انقدر پیچ و تاب داشت چپ و راست کردم. لوکیشن جدید برام بفرست. داد بزن. میشنوم صداتو ولی انقدر اکو نمیدونم کدوم طرفی. واقعا 1000 تا رو رفتی؟ به خدا رفتم. اوکی بیا نور گوشی منو میبینی؟
هیچ نوری نمیبینی الان؟ هولی شت بچه امیر گم شد. خب ببین من از تو همین خطه میام نزدیکت، اوکی؟ ببین مهمترین نکته اینه که وقتی که تو جنگل یه مسیر رو میخوای بری باید نقطه زنی کنی، نباید گم بشی. خیلی بچه باید حواسون باشه تو جنگل، اونم شب. خب ببین امیر میخوای آدرس بدم؟ وای کنار این درخته بیا امیر بیا. کدوم درخته ای؟ یه درختی دیگه کج یه ذره بالاش کج. وسط جنگلم 100 تا درخت اینجا میگه کنار درخته. تنها راهی که من دارم باید همین مسیر رو صاف برم، شاید پیداش کردم. امیر صداش داره میاد، از این مردم میاد صداش. وای آقا این درخت شبیه دروازه است، کنه کار جلی شیطون چیزی بوده. ما الان توی جنگل های جن زده برلینیم. وای من چرا دارم این حرفا رو میذارم؟ خودم هم الان میترسم. بچه لوکیشنی که دارم زده مستقیم برو، ولی من مطمئنم از اینجا نیومدم. هیچ وقت این کارو نکنید خدایا. یه نوری دارم میبینم. داری میبینی؟ خدا رو شکر. نه الکی گفتم من مسیریابی و اینا اوکی بوده. بچه اینم از نور امیر دارید میبینید. چند سرویس من واقعا نمیدونم چیکار کرد، اصلا نمیدونم کجا رفت. سوالی که برای من پیش اومده که چجوری گم شدی امیر؟ دهنت سرویس. جون خودت بیا اینم. حاجی من از پشت سرت رفتم از روبرو اومدم. برام بیا بغلت کن. لحظه که تو گم شدی که فکر کنم 40 50 دقیقه نبودش امیر. من یه لحظه مثلا اینجوری وای داشتم زل می‌زدم به طبیعت، بعد یهو احساس کردم مثلا رفتم توی عالم دیگه، احساس کردم یه چرت زدم. من یک ساعت رفتم 40 دقیقه بعد گذشت بهت زنگ زدم. براش مهم نبود. امیر من اصلا فکرش نمی‌کردم اینقدر رفته باشی دور شده باشی. اوکی حالا که رسیدی بیا چای هم برات میذارم، بیا استراحت کن. let's go. Take a stand, move your hand someday. In your eyes, no disguise. One day, I look out for you to soothe away the blues in your eyes. In your الان تو طبیعتیم، تو دل جنگل. ببین چی میچسبه؟ گلومو گرفت خودش. تو گفتی نارگیل گلومو گرفت. یه تست بزن. آب طبیعی ها خوشمزه است. من سری میرم سوپرمارکت بچه از اینا میخرم، خیلی خفنم. بعد این توش هم میشه خورد؟ آره دیگه بعد بشکونی، ولی الان ما اینجا نمیتونیم بشونیم چون تجهیزات نداریم. چکش میخواد. جنگل اینجا باورت میشه سنگ نداره؟ آره حاجی دقت کردم فقط چوب و چیزه، چوب و خاکه. آفرین. آقا ما الان میخوایم بخوابیم ولی مهران یه حرکت خیلی خفن میخواد بزنه. دوربین دید در شب. اگه شب حیوان اومد نزدیک چادر بگیرم. بعد اون بیسکویتایی بود که امروز داشتیم می‌خوردیم، همه اونا رو هم گذاشتم دقیقاً همین روبرو. ببین این یه جورایی توماس دیگه برای حیوان. و چادر ما دقیقاً سمت راست. میخوام ببینم گراز چیزی میاد. این دستگاه من تازه خریدم. باتریش انقدر قویه که کل شبو آره دیگه باتریش ببین چه جوریه. 8 تا از این باتری‌ها میخوره. کامل فکر کنم تو یه هفته‌ام قشنگ نگه داره. هر اگه برم جلوش معمولاً دیگه بعد سیو بگیره. داره میگیره. معلومه چشمک میزنه. نگاه کن تکون میخوری. من که چیزی نه. بعد تو دوربین بعد ببینی. با اون چش نمیبینی. می‌بینی؟ یه کوچولو آره. بچه‌ها چه جالب روشن میشه ولی حالت معمولی معلوم نیست. خب دوربین دیدر شب اونا ما دقیقاً همینجا کاشتیم. بریم بخوابیم نه؟ بریم بخوابیم. کیسه خوابا رو لیتس گو. برو ببینم کیسه خواب میتونی راحت بری یا نه. کفش تو ولی در آریا. تا ته نره زیپش تا ته نره. چطوره؟ آره خوبه. ببین چی کم داریم؟ بالش. بذار کاپشنمو بهت بدم به عنوان بالش استفاده کن. از روی تخت من راحت تره. دهنت سرویس کف جنگل خوابی. من که تخت ندارم. خب حاج آقا من اینجا بیدی آدم چی رو بعد بیاد؟ چجوری باید بیاد؟ آپشناتو در میاری، گردش میکنی، اول میذارمش اینجا. ولی به عنوان بالش بعد ازش استفاده کنم. کفشو درونیم. یالا دهنت سرویس ساجیک. گنده ای تو. آخ چاقومو دزو در بیارم. چاقو رفت کجا؟ رفت یه جایی که نباید بره ولی خدا رو شکر تو دستش بود. آپشن منو بس زیرت. حالت بده بالا. نه چرا؟ کفشمو میذارم. کفش من بونه میده. نه بابا بیا من کاپشنمو در میارم. اوکی بیا. اصلا این کفش مخصوص این کاره. نگاه کن. کله این کیسه خوب میذاریم اینجا. بعد علی تو مردی خدایی. چکری. آقا وضعیت ما رو نگاه کن. یعنی گرازه میتونه هم بیاد ما رو بخوره. گرازه تا بیاد فکر کن یهو بدوه از اون ته و ما خواب باشیم. ببین چیزمون نمیشه اگه از اینجا بدوه رد بشه، ولی اگه نر باشه با شاخ بیاد داخل خیلی بد میشه. ولی خب چاقو بچه اینجا بالا سرمونه. گراز الان اگه بیاد میاد چیکار میکنم؟ مثلا اینجوری من خوابم وایسا تمرین کنم. مثلا مهران خوابه. الان من خوابم. خب الان تو نه بیشتر یه سر بیشتر بیاد. الان خب من با این حد من خوابم خیلی عمیقه اصلا نمیشم. مهرانم کی ریدم میشه بار دیگه بریم. سروران عزیزی که در اعمال خاکسپاری یاری دادن
ریدم دوباره بابا خاک خب نرمال گراز حالا بریم من اول آسیب میزنی یه بار دیگه جانا اینجا کام هیر گرازاشون انگلیسی بلدن بابا خارجی به خدا خارجیم چی بگم بیا اینجا جلو هم ببین جلو هم بچه بازه الان چراغ خاموش کن چراغ روشنه چراغ خاموشه بچه اینم از نمای بالا سرمونه فقط خدا کنه یه گرازه نیاد داخل اگه گرازه ناد میدونی چیکار میکنیم برو گم شما زهم نشو ایرج شبتون بخیر هر جا که هستید امیدوارم که شما در آرامش به سر ببرید این ویدیو هم لایک کنید دیگه من باید چیکار کنم که این ویدیو رو لایک کنید شبتون بخیر بچه این گرازه فکر کنم اومده یعنی از اول ویدیو تا الان این گرازه بغلم بوده بس خوروپوفی کنه نمیذاره من بخوابم خوابه بچه تا چشمشو گذاشت خوابید فش قد شد خدا رو شکر ما هم بگیرم بخوابیم شبتون بخیر صبحتون بخیر من تازه از خواب بلند شدم وضعیت تو چطوره؟ گردنم به شدت گیر خورد. اتفاقا من خیلی راحت خوابیدم علی پاشو صبح زوده ساعت چنده؟ ساعت 7:42 است صدای پرنده ها رو گوش بده اصلا آدم انگار داره تو این طبیعت زنده است انگار داره زندگی میکنه خیلی خفنه من ساعت 6 صبح بیدارم من از دوربینی که ما دیشب اینجا کاشتیم این بیسکویت ها یه ذره له شدن نمیدونم همه بدنم درد میکنه. خیلی وقت بود رو زمین بیرون ببین؟ نخوابیدم. خدا همه جام درد. نه من خیلی راحت فقط خوابیدم کف اینجا خاکه من عادت دارم بزنم من تو خونم بعضی رو مبل نمیشینم کف زمین میشینم نمیدونم چرا عادت دارم بچا دلم الان یه دونه املت میخواد همین املت تخم مرغ دارم آفرین شبش میگی تو جنگل چه حال میده صبح که بیدار میشی جنگل رو فوش میدی. این دوربین ما هیچ چیزی ضبط نکرده و یه چیزی که جالبه فقط عکس گرفته تنها عکسی گرفته این دوتا عکسه خب ولی هیچ حیوانی اینجا دیده نمیشه بچا اینجا خودمونیم که داشتیم دوربین رو نصب کردیم و هیچ عکسی از یه حیوانی چه بدونم چیزی نگرفته فکرش نمی‌کردم که حیوان نیاد شب این به این معنیه که شب اینجا حیوان نیومده خب این بود از ویدیو امروز امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید آقا ما هم بریم پناهگاهمون رو جمع کنیم و هیچ آثاری توی طبیعت نذاریم بریم خونه در گرما املتمون رو بزنیم اون آشغالی هم که دیروز بهتون قول دادیم اونا رو هم میبریم میندازیم تو آشغالی Sweetheart, do you wanna be my Marie? Oui, oui, oui. خب اینم از آشغالامون که همه رو میندازیم توی آشغالی و بچه‌ها هیچ وقت آشغالتون توی طبیعت نذارید اگه از این ویدیو خوشتون اومد این ویدیو رو لایک کنید عشق منید عشق بگیرید و تا یه ویدیو دیگه بای بای